بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و عرض ادب. محمد سلیمان احمدزایی با یک جلسه جدید خدمت شما دوستا قرار دارم. داخل برنامه وردپد زمانی که ما شما میشیم اینترفیس اول براتون میگم در این ویدیو، بعد از باز ویدیوهای بعدیش ببینیم اگر باز وقت ماند دیگه کار میکنیم. سعی کنین پیش از اینکه اینترفیس شکار کنیم اول نمای صفحه میشه باید خانه سطح باشه. این قسمت پایین میبینین 130 نشان میده. در نمایش اینجا شما میتونیم زوم اوت کنترل رو بگیریم با ویل، امیر کامیره میتونیم چی کنیم زوم این زوم اوت بکنیم، اما درجهش باز خوبتر است از اینجا عیار بکنیم. مثلا انتخاب میکنم میگم سبک استانداردش اینی، حالت استانداردش با دیفالت زوم این زوم اوت رو با نام زوم سلایدر برش میگه. خب سعی کنین در برنامه این قسمت بالا رو براتون گفتم به نام چی میگیم، تایتل بار برش میگن و کپشن بار هم برش میگن، نوار عناوین یا نوار عنوان. ما گفتیم این قسمت پیج تایتل میگه عنوان صفحه، اینجا را اپلیکیشن تایتل میگه عنوان برنامه. عنوان برنامه که گفتم که همیشه وردپد است، اما عنوان صفحه باز تا زمانی که داکیومنت است در نوتپد ان تایتل برش میگه، یعنی بدون عنوان. از اون میفهمید که فایل ما سیو نیست. اینجا زمانی که داکیومنت یک دو باشه مطلب که سیو نیست، اما به نامه مثل احمد محمودی یک نامی که شما برش داده باشین باز با ایمان که فایل سیو شده است. در مثال اگه ما بیم برش بگیم که برام همین فایل سیو بکو، مثلا به نام میگم احمدزای، حالا سعی او عنوان اینجا میگیره براتون. پس دیگه بخاطر میگن داکیومنت یا پیج تایتل عنوان صفحه، عنوان که داشت مطلب سیو شده است. اگر داکیومنت نشه بود یعنی سیو نشده است. خود در کل به واسطه می داش این دو عنوان تقسیم شده است، هم پیج تایتل اپلیکیشن تایتل، کلش میگه تایتل بار یا کپشن بار. اینجا یک نوار کوچک داریم به نام کویک اکسس تول بار، میگه اینجا نامش هم نوشته است کویک اکسس تول بار. در این نوار بای دیفالت 3 دکمه فعال است، سیو، اندو، ریدو، اما خودش داره 8 وظیفه است. زمانی که این لیست این لیست شب نام چی میگن کویک اکسس تول بار پراپرتی. داخل لیست پراپرتی که با شما میار 8 وظیفه را فعال میکنین که جمعاً 8 وظیفه را براتون میده، اما با دیفالت 3 دانش فقط فعال میشه. نه که ویندوز اینستال کنین یا اکتیوش بکنین یا ریست بکنین، فقط این 3 دانه فعال میشه. خب 8 وظیفه داره. زمانی که 8 تاش فعال بکنین این 8 وظیفه را براتون نشان میده. نامش از کویک اکسس تول بار، لیستش هم میگه کویک اکسس تول بار پراپرتی. اینی قسمت با نام وردپد لوگو برش میگه. وردپد لوگو آرم برنامه وردپد، نشان برنامه وردپد. با محض کلیک کردن یک منیو باز میشه با نام سیستم منیو برازی میگن. ایده برنامه گذاشته خانم سیستم منیو رو که اینجا با کلیک راست باز میشه. اینی قسمت دیگر با نام چی برش میگه؟ اینی قسمت دیگر با نام کنترل باکس هم میگن، کپشن بتنز هم میگه. وظیفه‌اش در برنامه گذاشته براتون گفتم یکی کلوز داریم، ریستور و ماکسیمایز داریم و مینیمایز داریم. همین کارا رو گفتم که در ویندوز 11 اینجا کرسرتون میمونین چندین آپشن براتون باز میشه که میتونین بعضی کارهای فیتینگ انجام بدین که اینجا با شارتکت باز میتونیم کار کنیم. ویندوز کی رو میگیرین، ویندوز کی اگر شما با داون ایرو فشار میتین ریستور میشه، با اپ ایرو رو فشار میتین ماکسیمایز میشه. اگر لفت ایرو رو فشار بدین مثلا این به طرف چپ چی میکنه پین میکنه، و اگر رایت فشار بدین به طرف راست کار انجام میده. یعنی میشه با شارتکت ها کار میکنه، ماکسیمایز، ریستور. اگر یک دفعه دیگه باز فشارتون دیگه اگر باشه باز مینیمایز میشه. خب این شارتکت هایی است که بای دیفالت مربوط به ویندوز 11 اینجا 10 اضافه شده، ما در ویندوز 11 باز اینجا کرسرتون مونده یک لیست کامل باز میشه. کارا رو میتونید از اونجا انجام بدین. و همین باز قبلا هم براتون گفته بودم که با سیستم منیو از اینجا هم میتونیم کار کنیم. Alt space R که فشار میتین ریستور میشه، Alt space M کار موو انجام میده، از 4 تا تیرک استفاده میکنین، ایرو کیز ایرو موو میکنین. Alt space S به خاطر سایزش استفاده میشد، او را از این تیرک استفاده میکنین بدون اینکه از ماوس استفاده کنین. Alt space X ماکسیمایز کارش انجام میداد و Alt space C هم بستش میکرد، برنامه را کامل بسته میکنه. ما برای بستن برنامه شارتکت های زیاد داریم، یکی Alt space C داریم، یکی Alt F X داریم و یکی هم شارتکت دیگه داریم Alt F4. هر کدومش که خواستیم برنامه بسته میشه. با ماوس اگه بخوایم طریقه زیاد داره، یا از اینجا میگیم exit، یا از اینجا ممبرش میگیم کلوز، یا از اینجا میگیم کلوز، یا از این قسمت کلیک میکنیم کلوز، یا از اینجا کلیک راست میکنیم کلوز ویندو. خلاصه از هر طریقی که خواستیم برنامه رو بسته میکنیم. بعد از اون قسمت کنترل باکس و تایتل بار ما شما این قسمت به نام چی برش میگیم؟ اینا هر کدومش به نام تب میگن. تب به معنی سربرگ، تب فایل، سربرگ فایل، مثلا هوم تب سربرگ هوم، ویو تب سربرگ ویو مثلا. باز کل این نوار به نام تب بار برش میگن. تب بار نوار سربرگ ها. داخل نوار سربرگ ها اینجا ما شما یک دکمه که دیگه هم داریم به نام ریبن کلاپس اکسپاند بتن که سر از کلیک میکنیم این قسمت ریبن کلاپس میشه یا اکسپاند میشه، کلوز اوپن میشه. و شارتکتش هم قبلا در برنامه گذشته براتون گفته بودم، شارتکتش بود کنترل F1. در لپتاپ ها باز دکمه فانکشن کیز بتن هم میگیریم، اگر نه مستقیم کنترل F1 کار نمیده.
اما در دسکتاپ که باشه مستقیم کنترل F1 میگیریم. و این کار ما شما بدون از اینکه از این انجام بدیم کلیک راست اگه بکنیم بالای ریبن، این قسمت به نام ریبن میگن، کلیک راست کنیم سگن اینجا نشست مینیمایز در ریبن. اگر مینیمایز کنیم، مینیمایز و حالت را میگه که مثلا تاب هوم سر بر کلیک میکنیم موادش آشکار میشه، کارتون انجام میدین، پس که پایین مینو پس پنهان میشه، نظر به کلیک آشکار میشه، پس دوباره خود پنهان میکنه، هاید شو میکنه نظر به نیاز. و اگر نمیخواستیم مینیمایز آف میکنیم. هم از اینجا کارا میتونستیم مینیمایز در ریبن، هم اینی بالا کویک اکسس تولبار پراپرتی که میرین این قسمت هم هست مینیمایز ریبن، یا پس میرین را آف میکنین. اینجا هم دکمه که هلپ بٹن دارین، افیکت شارتکتش از کلیک بکنین خب شما رو داخل یک کاتگوری میبره که از اونجا باز میتونین درباره برنامه هلپ کمک بگیرین. اما هلپ پروگرام ویندوز 10 و از 10 به بالا کلش زمان کار میکنه که اینترنت وصل باشه. در ویندوز قبلی مثلا اینجوری میتونستین بین سرچ بکنین، بعض از معلومات ها رو از داخل حافظه خودش معلومات میاد، بعض از معلومات ها رو باز آپشن داشت که مثلا داخل اینترنت برو معلومات بگی. اما فعلا هم ابتدایی ترین معلومات هم اینجا نشان نمیده، باید نت وصل باشه. خب این قسمت با نام چی یاد میکنن؟ با نام ریبن. مثلا اینجا اسپلینگش نوشته است RIBBON ریبن، این مساحت مکمل میگه. باز داخل ریبن اینی هر کدامش انت خط کار میبینی از وسط اینی هر کدامش گروپ سکشن جدا کرده. در فارسی ما شما روزمره باید سکشن بگویم، کاتگوری بگویم فرق نمیکنه، اما نامایشون اصلا گروپ گفته میشه در کامپیوتر، با نام گروپ یاد میشن. می مثلا این گروپ است، این یک گروپ جداست، یک گروپ جداست، باز این عناوینشان است، اینا رو میگن گروپ تایتل. طور مثال میگیم گروپ پاراگراف، گروپ اینسرت، گروپ ادیتینگ. اما روزمره اگه سکشن گفتیم، بخش گفتیم، یا که مثلا کاتگوری گفتیم فرق نمیکنه. خب روزانه که باز خودمون کدام زمان اینا رو ادیت کنیم یا بسازیم در پروگرام‌های بالاتر، یا به نام گروپ یاد میکنه و اینا رو گروپ تایتل میگن برش. سگن سر هر چیز که کرسرتون میمونین، طور مثال میگیم اینی چی است، چون بعضی چیزا داره سمبولش هست. مثلا اینی عکس که میبینید به نام بٹن ایمیج برش میگن، بٹن ایمیج. باز این پایینش که نشست پیکچر رو لیبل برش میگن. مثلا انسان رو هم چهره داره هم نام داره، بٹن ایمیج و لیبلش. اما در بعضیش داره نیست، بعضیش تنها میبینید که بٹن ایمیج داره، بعضیش تنها بٹن ایمیج داره، بعضیش بٹن ایمیج هم داره که در خودش یک لیبل هم داره. مثلا هم کنترل هم شارتکت کت از خود می عکس کش بٹن ایمیج قیچی، هم در پولیش منظم نشست کت. اما در بعضی دیگهش میبینید و رقمی نیست. باز به خاطر از اینکه ما نامشون رو بفهمیم، چون اینا رو ما مکانیکی در کلیات میگیریم، یگان وقت نمیفهمیم که اینی چی است، باز کرسر خود سرش میمونیم، یک صفحه کوچک میره به نام اسکرین تیپ میگه. در اسکرین تیپ بر ما هم نامش میگه، مثلا نامش است align text left، هم شارتکتش میگه کنترل L، هم وظیفه شده پایین گفته align text to the left، یعنی متن رو به طرف چپ align میکنه یا میچسبونه، باز میشه به طرف راست. خلاصه اسمهایشون هم براتون باز میگه، وظیفه اسکرین تیپ است. اینجا این خطکش داریم به نام هوریزونتال رولر، خطکش افقی. خطکش عمودی ما نداریم، مثل پروگرام ورد هم افقی داره هم عمودی داره، در اینجا فقط خطکش افقی داریم. دلیل خطکش عمودی نداریم این است که در پروگرام ورد صفحه‌های ما با سایز ورقای A4 جدا هست، اما در اینجا ما شما از ما رقم نیست. اینجا ما شما متن ما کل محتویات ما شما مثل یک پیج واحد هست، یعنی در کل مثل یک ورقه عمومی ظاهر میشه، یعنی در شکل ظاهر امتو معلوم میشه مثل یک چندین ورق وره، اما در حقیقت یک صفحه هست دور به دراز. درسته در وقت چاپ رقمی چاپ نمیشه، چون زمانی که پرینت میکنه خود پرینتر ورق به اندازه A4 ماندگی است دیگه، یا مورد تقسیمات میکنه به اندازه A4 پرینتش میکنه. اما در اینجا برای ما شما یک صفحه واحد داریم، به خاطر اینجا با خطکش نداریم، مثلا به طرف عمودی فقط افقی داریم. اما گپ که گفتم پرینت اگر بکنیم خو رقم معلوم دار نشانش نمیده. اگه ما بیام حالا برازی بگیم که ما میره چاپ کنم، مثلا پی دی اف انتخاب میکنم، میره پرینت کو در دسکتاپ سیوش میکنیم، چون پرینتر نداریم که میکنم 10 ورق شد. خب سگ اینجا که میریم ما شما حالا سگ نشون میده 1 of 10، حالا 10 ورق هست، 10 ورق جدایی چاپ میشه، یعنی در چیز نشانش نمیده برای ما، شما در یک ورق پرینت اوتش نمیکنه، در 10 ورق پرینتش میکنه. یعنی 10 ورق برای شمارهش میشه، شماره در پیج 9 یعنی ورق آخری پیج 10 این جدا جدا پرینتش میکنه. خود در برنامه وردپد بازی من حیث یک ورق عمومی نشان میده، به دلیل است که خطکش عمودی ما شما اینجا نمیداشته باشیم. سگان دیگه موضوع ما شما اینجا چی هست؟ داخل برنامه داخل خطکشا باز اینجا یک چیز ما شما داریم به نام indentation points برشان میگه. این نقطه های کوچک indentation points میگه. این نوار پوینتر این قسمت پایان به نام status bar میگه. status bar در نوتپد هم داشتیم ما شما. status bar زمانی صفحه میتونم زوم میکنم این یک چیز فعال میشه به نام horizontal scroll bar میگه، این به نام vertical scroll bar میگه. scroll bar عمودی و scroll bar افقی horizontal scroll bar. اما زمانی که زوم اوت باشه یعنی نیاز به زوم نداشته باشیم ما رو میبینیم که از بین میرن.
فعلا مثلا ببینید کالج نیست، هر دو تایش نیست، چون کل متن خود عامل میبینیم دیگه، نیاز به زوم ندارم که اسکرول بکنم یا پایین برم یا بالا برم، چون همه متن خود میبینم از خود رو از بین رفتن. و زمانی که نیاز میشه زوم کرده باشین باز اسکرول بار افقی مودی فعال میشه. استیتس بار یک نوار معلوماتی است، فقط یک معلوماتش درباره از است که کپس لاک تان آیا فعال است یا غیر فعال. یه سی ای پی که نشست کپس لاک، اگر فعال باشه نشان میده فعال است، اگر غیر فعال باشه خب غیر فعال. دیروز گفتم که اگر فعال باشه نوشته بکنیم با حروف بزرگ نوشته میشه، که غیر فعال باشه با حروف کوچک نوشته میشه. کارا شیفت هم میکنم، گفتم شیفت بگیرین حروف بزرگ نوشته میشه کپیتالایز، و اگر شیفت الا بکنیم لور کیس نوشته میشه. دیگه اینجا زوم سلایدر داره، با واسطه از ماینس میتونیم سفر زوم اوت کنیم، با واسطه از میتونیم سفر زوم این کنیم، یا از خود از یا میتونیم بگیریم رقم زوم این زوم اوت کنیم، یا کنترل گرفته ویل یا میتحرک ماوس چی کنیم تاو بدیم اون کار انجام بده. خود پروگرام نوتپد بازی نیست خواندیم که کنترل مثبت، کنترل منفی، کنترل صفر هم کار میده. اینجا بازو کار انجام نمیشه، فقط از زوم سلایدر میتونیم کار انجام بدیم. اول سعی کنین ما شما اینی یک مینیو کوچک داره میره با نام چی میگن؟ با نام کانتکست مینیو برش میگن. کانتکست مینیو داخل محتویات یا متن سعی در کلوت ما شما تکست برش میگیم. تکست اگر نمبر باشه خب میریم نمبر میگن، نشون تکست میگن، درست؟ داخل تکست یک حرف اگه داشته باشیم انگلیسی برش میگن کاراکتر، یک کاراکتر، مثلا این یک کاراکتر است. اگر باز یک لغت باشه برش میگیم ورد، این یک ورد است. اگر مثلا یک جمله باشه این از اینجا شروع میشه تا این قسمت فول استاپ داره، یک نقطه داره، این برش میگیم سنتنس. اگه تو چند جمله به هم وصل میشه بازگین‌تر میشه، فاصله ایجاد میشه، باز برش میگیم پاراگراف. اینجا نوشتم است پاراگراف. باز اگه چند پاراگراف به هم یک جای میشه که یک ورقه تشکیل میده برازو میگن یک پیج. اما اگه باز چندین پیج به هم یک جای میشه مثل پیج تگ پرینت کردیم باز رو میگن یک داکومنت، یک دوسیه. مثلا یک داکومنت که باز میگیم مثلا امکان داره 10 ورق باشه، مثلا این خود از این یک داکومنت است، به خاطر از اینکه این یک ورق نیست، نه یک ورقش یک پیج است، من هست یک داکومنت که دوردم باز کنم میره من هست یک داکومنتی رو برام شما باز میکنه. حالا میم سر از این نقطه‌های کوچک اندنتیشن پوینتس نکاتی هست که در حقیقت به خاطر چی استفاده میشه؟ به خاطر امی اسپیس استفاده میشه. مثلا من تکست انتخاب کردم، قبلا گفتم شارتکت انتخاب تکست چی است؟ کنترل ای. اگر کنترل ای را استفاده نکنیم با ماوس میتونیم اینجا هم انتخاب کنیم، اگر نشد اینجا نوشته این سلکت آل. سعی کنین اینی رو برش میگن رایت اندنت. این از طرف راست هر قدر فاصله خواسته باشین برای متن ایجاد میکنه. یعنی زمانی که ما این نقطه که این قسمت قرار میده مطلب که دیگه تا به این قسمت از این قسمت به طرف دیگه اصلا نوشته نشه، یعنی امو فاصله متن ما تعیین میکنیم که در حد 1 اینچ به طرف دیگه نوشته نشه، یا میگم نه این نقطه رایت اندنت پس اینجا قرار میدم. اگر می رقم لفتش انتخاب کنم لفت اندنت، یعنی متن ما در کل از طرف چپ 1 اینچ فاصله داشته باشه، ولی این 1 اینچ هم قدر فاصله گرفت. اگر تو رو میشد برش بگیم که مثلا خطای اولش اینی رو میگن فرست لاین اندنت، اگر بگیم نه خطای اول از این مثلا 1.5 اینچ فاصله داشته باشه، اما سطرهای بعدی از اینکه هنگینگ گفته میشه بازو 1 اینچ، خطای بعدیش 1 اینچ فاصله داشته باشه، اما سطرهای اول پاراگراف نیم اینچ یا تا هیچ فاصله نداشته باشه. میگیم سطرهای اولش هیچ فاصله نداشته باشه از صفر، اما هنگینگ این سطرهای بعدی از 1 اینچ فاصله داشته باشه. بازی رو میتونیم اگر نمیخواستیم میتونیم پس دیالت قرار بدیم. دیگه هم سه نقطه یک دی بالایش هست، اگر از این بالایش بگیریم این رقم تنها سطرهای بعدیش فاصله میده، این نقطه که بالا رو بگیریم. اما اگر از این نقطه که پایین میگیریم کامل لفت اندنت گفته میشه. ببین اینجا دو نقطه داره اینجا، از این پایین که میگیریم میریم این لفت اندنت، از طرف چپ کامل سطرهای اول و سطرهای بعدی کلش فاصله میده. در حالی که ما شما باز از این سطر از این نقطه که بالایی میگیریم فقط میبینیم که سطرهای بعدیش فاصله میده، اما اگر از این نقطه بالا رو میگیریم فقط سطرهای اول فاصله میده. فرست لاین اندنت، لفت اندنت، هنگینگ و رایت اندنت. و در اخیر از شما دوستای عزیز تقاضا میکنم که اگر ویدیوها براتون مفید قرار گرفته باشه برای حمایت از ما و رشد کانال ویدیوها رو لایک بکنین، کانال سابسکرایب بکنین. با امید دیدار در جلسات بعد و السلام.